حسن گفتی کلیدت سالم است، پس گفت لوا کن. یه بس از خالی بندی، بیا دردت دوا کن. قرار بود شیر تحریمم ببندی، بگو حالا تو بازی چندی. قرار بود سفره بوی نام بگیرد، تمام قصه ها پایان بگیرد. یه جور در وصف آزادی سرودی که انگار این ورا اصلا نبودی. حالا رو کن حسن برگای آسه، قرار است چی به این مردم بماسه؟ ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. بگو برنامه چیز است برای این زندانیا، منظورم ایران است نه مادرید اسپانیا. کی میای لغو بکنی این همه حکم اعدامه؟ کی میخوای درو کنی نتیجه های برجامه؟ برای جورخوابا کی خانه مهیا میکنی؟ برای بیکارا کار از کجا پیدا میکنی؟ از حقوقای نجومی هنوزم خبر داری؟ حجاب اجباری را کلن متانی برداری؟ ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. متانی الرکنی شاخ سپاه حسنی، متانی به گشت ارشاد بزنی تو دهنی. درای استادیوم کی رو به زنها وام شد؟ هی میگی فردا حسن، پس بگو کی فردا میشد؟ باز نگی این کارا سخت است واسه من، نگی راه ها همه بست است واسه من، نگی باز وعده 100 روزه که حرف من نبود، نبری دوباره اقتصادت تو فاز رکود. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. بگذاریم فکر کن اصلا ما از تو هیچی نمیخوایم، فکر کن این بارم ما از خواسته هامان کوتاه میایم. این دفعه خودت بگو سه کار متانی بکنی، بلدی بربری را باز 10 تومانی بکنی؟ بلدی فیلتر فیسبوک اگه خورده برداری؟ راستی از پارازیت ماهواره ها خبر داری؟ لااقل یه جوک بگو یکم بخندیم حسنی، نکند تو فکر گودبای با عراق و یمنی. خلاصه این تو بمیری اون بمیری نیست حسن، این دفعه تویی و وعده ها تو من. یا باید به وعده هات عمل کنی یا باید اسرائیل بغل کنی. بغل کنی. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد. ماش حسن رد کن بیاد ملت حقش رو میخواد.